مکان تفنگ خیلی خفن در GTA V. خب دوستان، شما اگر داخل GTA V به این نقطه از مپ که براتون مشخص کردم بیاید و ما از ماشین پیاده میشیم، میتونید یه تفنگ خیلی خفن پیدا کنید که این تفنگ هستش. من گرفتمش. اینه بچه این تفنگ خیلی خوب. رفقا دومین مکان اصلی خفنمون اینجاست، دقیقا همینجا که دیگه من تا اینجا رسیدم شب شد و یه اسلحه شاتگان، البته وینچستر خیلی خفنه، اونم اینه بچه. اصلش قبلی فکر کنم خفن‌تر بود، قبلی رگباری بود، این وینچستره و براتون تستشم کنم. اینه بچه، خیلی تفنگ خوبیه و اگه دوست داشتی حتما بیا تو پیجم و فالوم کن که خیلی از این آموزشا داریم برای همه بازی، نه فقط GTA. فعلا خدا نگهدار.